फकत मेरे दिल से उतर जाइएगा बिछड़ना मुबारक बिछड़ जाइएगा. باشه پس روحامو صدا کنید. امروز فقط میبینمش. حتما هیچ مشکلی نیست. من میرم صداش میکنم بیاد. شما تو اتاق بغلی منتظرش باشید، اونجا ببینیدش. ممنون. برای چی باید با یه همچین پسری ازدواج کنم که همش اخمش تو همه ها؟ تو مردی؟ معلومه که مردم. پس پاشو. مامانت اومده ببینتت. نه. چی؟ گفتم نه، نمیخوام ببینمش. به مامان اینطوری نه نمیگن. باید بیای ببینیش. هیچ وقت نمیخوام ببینمش. اینو بشنوه گریه میکنه. بعدش هم با خودش فکر میکنه بابات بهت گفته که نری نبینیش. نه خیر، بابام هیچ وقت نگفته که نبینمش. ولی اون اینطوری فکر میکنه دیگه. خب برای چی فکر کنه؟ وقتی که اینطوری نیست چرا فکر کنه؟ دلت براش تنگ نشده؟ چرا تنگ شده؟ دلم تنگ شده. بهش بگو دیگه مدرسه من نیاد. هیچ وقت نمیخوام ببینمش، هیچ وقت. شما اینجا رو امضا کنید. اینجا رو انگشت بزنید. صفحه بعد. تمومه. اینم خدمت شما. پولو هم بدین. این 1 میلیونه. بشماریدش. من نمیشمارم. حرف ایشون سنده. ممنون. چی؟ مگه دیوونه ای؟ پسر من بگه که نمیخواد مامانشو ببینه؟ غیر ممکنه. تو همین الان منو میبری پیشش. ببخشید. اولا که نباید به من بگی تو. دوما این چیزیه که پسرتون بهم گفت و به شما منتقلش کردم. به عنوان یه معلم نمیتونم مجبورش کنم. تو خر کی باشی؟ یه معلم مسئولیت پذیرم. ممنونم. اوه، پس همتون دستتون با دانیال اختر تو یک کاسه است. خوبه، به حساب همتون میرسم. گوش کنید. ما همچین برخورد نامناسبی دیگه حتی منو هم نمیتونید ببینید. دفعه دیگه امنیت مدرسه اجازه نمیده بیاید داخل. فهمیدین؟ خداحافظ.
برای چی ناراحتی؟ برای همچین زنی دلسوزی میکنی که میخواد با داد و بیداد به پسرش بفهمونه که مادرشه؟ بدون از همینجاست که مجازات نابود کردن زندگی شروع میشه. کاری که بهتون سپردم عالی تموم شد. حتما. شما هم بهشون کمک کن. عصر خیر. عصر خیر. چای یا قهوه؟ هیچی. بله؟ گفتم هیچی. چند روزیه دارید دیر میایید آقا دانیال؟ بله. چرا؟ دیگه نمیام. ای بابا، عجب آدم گنده دماغیه. بهش میگم برای چی دیر میای؟ میگه دیگه نمیام. ای بابا. منظورش اینه دیگه دیر نمیاد؟ نه بابا، شما نگرفتی چی گفتم. ترفی گرفته دیگه، خدا رو بنده نیست. یکی هم بهش بگه آقا حاتم دیگه نیست، چپ چپ هم نگاه نکنه. همگی خدا نگهدار. خداحافظ. اصلا شما خبر دارین؟ آقا دانیال استعفا داده. یعنی واقعا گفت که میره؟ آخه یهویی یه دفعه‌ای مگه چه اتفاقی افتاد؟ چی شد آخه؟ شرمنده‌ام بابا. من خونه رو فروختم. منو ببخش. الو؟ الو. هانیم آقا دانیال. جانم هانی خانم. از ظهر ناراحت بودم. داشتم فکر میکردم بهتون بگم یا فراموشش کنم. اگه مشکلی هست خب بگی. بله مشکلی هست آقا دانیال. مشکل همسر قبلیتونه. چی شده؟ امروز اومده بودن مدرسه که روحامو ببینن. میخواستن بعد تعطیلاتم اونو با خودشون ببرن، ولی مدیر بهشون اجازه ندادن. یعنی قوانین اجازه نمیده. بعد گفت لااقل بذارید روحامو ببینمش، ولی روحام قبول نکرد ببینتش. قبول نکرد؟ یعنی ندیدش؟ بله. ولی این که اصلا خوب نیست. مهوش مادرشه، باید میرفت میدیدش. منم میخواستم همینو بدونم که زنگ زدم آقا دانیال، که روحام باید خودش تصمیم بگیره مادرش رو ببینه، نه کس دیگه ای. یعنی چی؟ خیلی واضحه آقا دانیال. اگه روحام نمیخواد مادرش رو ببینه این یه حرفیه، ولی نباید به زور مجبورش کرد. من چند روز پیش با مدیر پانسیونش حرف زدم.
میگفت از ساعت 5 بعد از ظهر خوابه. میدونید همچین بچه‌هایی چرا اینقدر زود میخوابن؟ برای چی زود میخوابن؟ برای اینکه میترسن. میخوان فراموش کنن که اصلا اتفاقی افتاده. هر کاری هم که کنه هانیه خانم باید مادرشو ببینه. باشه خیلی خوب، ولی من مسئولیت گزارش پیشرفت بعدیشو به عهده نمیگیرم. بچه‌تون همینطوری باز میترسه. بچه‌ای هم که بترسه هیچ وقت عملکرد خوبی نداره. روز خوبی داشته باشید. الو. ای بابا، عجب داستانی را انداختی. برای چی برای خودت مصیبت میسازی؟ شما؟ ببینم، یعنی اینم نمیدونی که من کیم؟ آقا شهریار، بگو چی میخوای؟ یعنی چی که چی میخوام؟ این مسخره بازیه رو جمعش کن. بگو چقدر پول بدم که این رفتارای قلدر معابانه را تموم کنی. مگه من چی کار کردم؟ برای چی نمیذاری معفش پسرشو ببینه؟ نه به خدا قسم که من اصلا کاری ندارم. خودم هم همین الان فهمیدم که رفته ببینتش ولی اون نیومده. به مدرسه‌ش هم گفتم که کار خوبی نکرده. ببین، بهت 2 روز فرصت میدم. این دوتا باید روز سوم همدیگر رو ببینن، وگرنه وکیلم به حسابت میرسه. فهمیدی؟
من خونه رو فروختم. از کارم هم استفاده دادم. میخوام خودم کار را بندازم. باید خیلی براش زحمت بکشم. اوایلش باید خیلی کار کنم. اگه اینطوری لج کنی و مامانتو نبینی، اون دوتا فکر میکنن من بهت یاد دادم. من بهت اجازه ندادم. اون دوتا کیم؟ مامانت و شوهرش. منو نگاه کن. خودم میدونم از اون آدم خوشت نمیاد. نمیخوای که ببینیش. ولی به خاطر مامانت باید این کارو بکنی. من نمیخوام مامانو ببینم. الکی داری لج میکنی روحا. اونا آدمای گنده این خیلی پول دارن. اگه برن دادگاه چی ها؟ تو دادگاه چی کار میکنم بابا؟ هیچی. من رفتم پیش یه وکیل. باش حرف زدم. میدونی چی گفت؟ میگه که نمیتونیم با اونا در بیافتیم. من ازشون میباسم. شما ازشون میترسی؟ من نمیترسم. اگه باشون رو بروشم میگم تو یه مرد کثیفی. لج نکن، خواهش میکنم. تو الان نمیفهمی. نمیتونی بفهمی اون چقدر قویه. به هم 2 روز وقت داده. وقتی که اومد برو ببینش. اگه خواست ببرتت تو هم باش برو. برای چی میخندی؟ شما بابا این قوی من نیستی. شما نقطه ضعفمی. کلاسم داره شروع میشه. بغلم کن. دوست دارم بابا. شما هرچی که بگی من همون کارو میکنم. منم دوست دارم. جوان یه چای بیار با پراتا. الان میارم آقا. برای چی میخندی؟ شما بابا این قوی من نیستی. شما نقطه ضعفمی. ببین 2 روز بهت فرصت میدم. این دوتا باید روز سوم هم دیگر رو ببینن، وگرنه وکیلم به حسابت میرسه. فهمیدی؟ قربان شما حالتون خوبه؟ آره خوبه. الان پراتارم میارم. باشه خیلی خوب، ولی من مسئولیت گزارش پیشرفت بعدیش رو به عهده نمیگیرم. بچه‌تون همینطوری باز میترسه. بچه‌ای هم که بترسه هیچ وقت عملکرد خوبی نداره. قربان شما واقعا حالتون خوبه؟ آره خوبه. 4 تا پراتا الان میارم. آقا مجید، اعتصاب که حتما میشه. این بیشرف فکر کرده کیه؟ 5 روز که واحد بستشه سهام سقوط میکنه. خیلی عوضیه. آدمای ما رو میخره، بهشون پول میده، اما دستمزد ما زیاد نمیشه. این دفعه تکرار کنه از چشم خودش دیده. این نظر منه. الان میارم. از دفترش خبر داریم؟ باز افتاده دنبال یه دختر دیگه و همه پولا رو داره برای اون به باد میده. میدونستین تازه شوهرم داشته؟ دخترم طلاق گرفته اومده پیش این. همونی که تا آوردش بهش ترفیع داد دیگه.
داداش جان. بله. شما فندک داری؟ نه آقا بگیرم. نه اگه نیست ولش کن. باشه آقا. راستی؟ بله. خب دیروز که خانومم اومده بود دیشب، خب اون دیگه زن من نیست، از من جدا شده، طلاق. روحامم باش نیست. بردمش گذاشتمش پانسیون یعنی اون خوابگاهی که بغل مدرسه ها هست، همونه. باشه. فقط میخواستم همینه بگم. الو شما خانم عطیه منیر هستین؟ بله. بنده دانیال هستم، پدر روحان، دانیال اختر. بله بفرمایید. میشه گوشیو بدیم به روحان؟ یه رو به دیگه، الان تازه بیدار شده، رفته صورتشو بشوره. باشه خوبه، پس یه رو دیگه بهتون زنگ میزنم. پدر شوهره داره زنگ میزنه. بله آقا دانیال. مزاحمتون که نشده؟ نه بفرمایید چی شده؟ خب شما دیروز از رو عصبانیت گفتین مسئولیت روحامو به عهده نمیگیرین. من خیلی ناراحت شدم، ولی میدونید دیگه تصمیم گرفتم یه آدم خیلی قوی بشم. میفهمین چی میگم؟ یعنی قوی بشید چی کار میکنید؟ به روحان میگم از رو اصرار من مادرش رو نبینه. دلش خواست ببینتش، نخواستم نبینتش. کی میگید؟ جان؟ این حرفو کی به روحان میگید؟ به روحان زنگ زدم، مدیرش گفت همین الان بیدار شده، رفته صورتشو بشوره. همین که با شما صحبتم تموم شه بهش زنگ میزنم. باشه پس من قطع میکنم. نه یه لحظه. بله. حالا که به حرف دوتاتون گوش دادم شما هم عصبانی نباشین. یعنی چی؟ بگین که مسئولیت روحامو به عهده میگیری. قبول میکنید دیگه مسئولیت روحامو؟ معلومه که قبول میکنم. خیلی ممنونم. مشکلی نیست. گوشیو قطع کنین. خداحافظ. خداحافظ. ای بابا این چرا اینقدر بهت زنگ میزنه؟ برای اینکه ایشون دوست باباست. از خاطرات بابا اینو فهمیدم. بابا هم خیلی دوستش داشته. چند روز پیش اتفاقی فهمیدم که من معلم پسرشم. این که درسته، ولی حس میکنم قضیه چیز دیگه ایه. قضیه چیز دیگه ای نیست. من امتحانش کردم. چطوری؟ خب اون حتی وقتی میتونه راحت نگام کنه ولی باز نگام نمیکنه. اگرم منو میبینه چشماش کاملا خالی هن. الکی میخنده ولی در اصل حالش خیلی بده. بابا هم توی یکی از خاطراتش نوشته بود که چند ماه ندیدم اون از ته دلش بخنده. حتی اگه بخوادم نمیتونه بخنده. بپرس چرا؟ چرا؟ برای اینکه زنش خندش رو ازش گرفته.
بابا این مطلبم نوشته بود که برای خنده اون مردی که به زنش شک کرده باید دلت بسوزه. چقدر عجیبه ها. بعضی وقتا فکر میکنم مردایی که از بیرون خیلی قوی و محکم و جدی به نظر میان از تو عین آب هیچ استحکامی ندارن. با یه فوت زن متزلزل میشن. تو خاطراتش نوشته بود اگه زن به شوهرش شک کنه خنده هم میگیره، ولی اگه مرد به زنش شک کنه گریه هم میگیره. حالا قیافه زنه چطوری؟ خیلی خوشگله. البته به نظرم قیافتاً خوشگله، وگرنه زنی که حیا نداشته باشه که خوشگل نیست، مگه نه؟ خب راحت بگو دیگه. خوشگل نیست، بلاست. پس فردا قبول میکنه دیگه. کی؟ خواهش میکنم به من بگو آخه کجا ببرمت که تو این درد سر رو فراموش کنی؟ مگه جلوی خودت نگفتم که این دوتا باید همدیگر رو ببینن، وگرنه وکیلم حسابشو میرسه. ولی بازم باورت نمیشه. تو که تهدیدش نکردی، من کردم. وقتی هم چیزی بگم بهش عمل میکنم. باشه ببخشید. بعدم من اونو میشناسم. یادم رفت یه چیزی بگم. یکی تهدیدش میکنه کل شب و خوابش نمیبره، همش از خواب میپره. ببخشید. الو بابا. روحان چقدر زود خوابیدی عزیزم؟ حالت که خوبه ها؟ بله بابا. از دستم ناراحتی؟ چرا؟ برای چی ناراحت باشم؟ آها، پس برای چی گفتی بابا تو قدرت من نیستی؟ یه بارم شما گفته بودی بابا. روحام تو قدرت من نیستی، تو ضعفمی. برای چی میخندین؟ باورت نمیشه. فکر میکنی بابا داره بهت دروغ میگه؟ نه بابام هیچ وقت دروغ نمیگه. پس خوب گوش کن. من قدرت تو، نقطه ضعفت نیستم. باورت نمیشه نه؟ داری شوخی میکنی بابا؟ حالا بپرس چرا اینو میگی؟ چرا اینو میگی؟ چون من تصمیم گرفتم خودت انتخاب کنی که میخوای مامانتو ببینی یا نه. اینو من تصمیم نمیگیرم. بابا اون چی میشه؟ خیلی پول داره، اذیتت میکنه. خب اذیت کنه. تو هم ببین که من چقدر اذیتش میکنم. بابا تو دست کم گرفتی آره؟ جدی؟ حالا وایسا و ببین صورتشو خورد میکنه. برای چی داری میخندی؟ برای اینکه تو قدرتمندترینی بابا. تو قدرتمی. صاحب بخیر. اتفاقا منتظر تماست بودم. ببینم چه تصمیمی گرفتی. دارم یا پیشت. برای چی؟ گفتم یه بار بشینیم تصمیم بگیریم دیگه. بعداً هم مشکلی پیش نیاد. باشه بیا. نیم ساعت دیگه میرسم.
سلام عرض شد آقا دانیال. سلام عزیزم. امروز عجب تیپی زدین. خیلی وقت بود این تیپی ندیده بودمتون. دیگه باید ماشین رو بگیری. این لباس و عینک با ماشین خیلی بهتون میاد آقا. ممنون. آره داره میاد. میگه بشینیم در مورد این موضوع تصمیم بگیریم. باشه ببین به هم زنگ نزن تو جلسم. راسته گوش کن. بله بگو. یادم رفت یه چیزی بگم. بگو دیگه. دوست دارم. منم همینطور. خب داشتم چی میگفتم؟ پری روز افته سهام، دیروز افته 2 برابری. امروز هم همین که بازار شروع شده بازم دوباره افت داشتیم؟ بله قربان. با بله قربان کار جمع شد؟ اگه از نوسانات ارزش سهام تا کیفیت تولیدات خودم چک کنم شماها چی کار میکنین؟ حقوق مفت میگیرین؟ ببخشید آقا، بهتون که گفته بودم فردا قراره اعتصاب بشه. 15 روز ناراحتن و هشدار اعتصابو داده بودن. اگه 2 ساعت کار تعطیل بشه یعنی 75% از تولیدات میخوابه قربان. تمام این اخبارم تو بازار میره، بین سهامدارا بحث پیش میاد. خفه شو. با احترام به شما قربان، کار با خفه شو پیش نمیره. این دفعه هم اگه دستمزدشون اضافه نکنیم باید با عواقبش روبرو بشیم. افراد انقدر عصبانی هن که این دفعه نمیتونید با پول بخریدشون قربان. پاشید از اینجا برید. تا رو خدا پاشید برید. وایسین. بگو ببینم افزایش حقوق چه اثری میذاره؟ الان حساب میکنم قربان. سلام. سلام آقا. دانیالم. با رئیستون جلسه دارم. یه لحظه. بله. قربان آقا دانیال اومدن. خب که چی اومده؟ بنشون نکبتو. یه ساعت علافش کن. بله قربان. شما بشینید. رئیس الان تو جلسه هستن. دروغ نگو. گفت که نکبتو 1 ساعت بشون. آقا وایسید لطفا. خب ببینم گفتی چقدر؟ چه خبره؟ اینجا چه خبره؟ تو اتاق من چی کار میکنی؟ شما بشینید. بشین. از اینجا جام بخورید با دسته خودم میکشمتون. خب مرتی که عزگر، جناب آقای رئیس، ما یه حرفی با هم داشتیم. فکر کنم خبر نداری با کی در افتادی. بلایی سرت میارم که بشی سرمشق این شهر. این که جمله منه. گنده تر از دهنت حرف نزن. شما به چی نگاه میکنین؟ زنگ بزن پلیس. دهنتو ببینم. داری چی کار میکنی لعنتی؟ پلیس بعداً میرسه. بذار من کارمو تموم کنم. ولی قبلش بهم بگو هر چی تو دلت رو بگو. اینا میدونن چی پشت تلفن گفتی یا نه؟ بگو. آقا دانیال یه قرار ول کن تا آروم با هم صحبت کن. بگو دیگه. اگه 2 روز دیگه همو نبینیم وکیلت با هم چی کار میکنه؟ خشتک منو در میاره؟ حالا چی؟ الان که کت شلوار پوشیدم میتونه خشتک منو در بیاره آره یا نه؟ مزاحم نشی. ما اینجا جلسه داریم.
پاشو. داری چی کار میکنی؟ اینجا چی کار میکنی؟ 2 دقیقه بشین فکر کن. بخوای خشتکمو در بیاری به وکیل نیاز داری یا نوچه؟ تا زنگ بزنی بیان طول میکشه نه؟ ولی من بخوام خشتکتو در بیارم 2 سوته. ببین اونی که الان پیشته قبلا زن من بوده، خودشو فروخت، تو خریدیش. منم گفتم باشه. اونی که میفروشه خریدارم داره، ولی الان حرفو کشوندی به پسر من. پسرم هم غروریه که برام مونده. میفهمی چی دارم میگم؟ گفتی وکیلت خشتک منو در میاره. اشتباه کردی. یادم انداختی که من قدرت پسرم هم نه ضعفش. یادت باشه شهریار احمد، از امروز به بعد اگه تهدیدم کنی یا سعی کنی دنبال من و پسرم بیفتی و دلالی کنی، از یه جایت میگیرم تو شهر میچرخونمت. واقعا جلوی همه لختت میکنم. این قضیه برای شما هم خیلی فایده داره. دیگه نمیتونه اخراجتون کنه. اگه با صدای بلند باهاتون حرف زد برید بیرون به همه بگی. برید به همه بگی چاش خالیه. فهمیدین؟ روز خوبی داشته باشی شهریار احمد آشغال. جلسه تمومه. फकत मेरे दिल से उतर जाइएगा, बिछड़ना मुबारक बिछड़ जाइए।